برو آقا پرفکت نباشه. آقا نوید اصلا در حد چیز باشه. دیزنی باشه. دیزنی میخوام کوالیتی دیزنی در حد دیزنی کمتر من قبول نمیکنم کیفیت تصویرم. سلام، امیدوارم که خوب باشید. به من گفتن که لایف هست. الان لایف هستیم. قبلش چرا نبودیم؟ امیدوارم که خوب باشید. امروز 8 اردیبهشت هستیم یک بار دیگه با پیش برنامه من و توها. من خدمتتون هستم، با هم دیگه صحبت بکنیم تا اینکه خود برنامه اصلی شروع بشه. برنامه امروز هم باز اختصاص داره بیشتر قسمتاش واقعا به همین اتفاق ناگوار و فاجعه‌ای که در بندر عباس افتاده. اونجا در اون کانتینرها و اون اتفاقی که افتاد، انفجار واقعا ترسناکی بود و جان خیلی از هموطنان ما گرفته شده. بیشتر به این میپردازیم در برنامه امروز. یه سری به حال آپدیت ها هستش که قراره درباره اونها صحبت بکنیم و غیر از اون بخش گزارشگر بخش بسیار مهمی هستش که با ویدیوهایی که شما بر ما فرستادید ما میتونیم از یک زاویه دیگه‌ای داستان رو برای شما نشون بدیم. داشتم چطوری؟ قربون دوستا، خیلی ممنون. ببخش من دیر کرد داشتم. نه راحت. رفقا با درود. گفتم تا شما تشریف بیاری من یه شروع کوچیک کرده باشم. برق نگیرتمون. تعداد چیزی که هست. بعد اینکه اینا رو داریم و اینکه خب ما در قسمت اتاق خبرمون قراره که یه گزارش ویژه بریم و اختصاصی که خب به دستمون رسیده که نشون میده افراد حماس به صورت بورسیه وارد ایران میشن و شروع میکنن به تحصیل. من این خبر رو دیدم امروز، خودمون کار کرده بودیم. اتفاقا قرار حالا استوریش کردم این خبر رو با یه پرسش که آیا واقعا این گروه تروریست مفتخور که از منابع ملت ایران و سهم ملت ایران رو دارن میخورن اگر بورسیه بشن بیان در کشور و در تهران در خیابونای اون کشور در خیابونای شهر ایران، آیا از دست بچه ملی میهنی در امان خواهند بود؟ آیا راحت میتونن زندگی کنن یا نه؟ ما باید شاهد یک سری تنش‌ها و برخوردهای اجتماعی و غیره باشیم. غیر از اون اصلا من حالا میگم اصلا مسلمان اینه که بورسیه میشن یعنی میان به صورت با زبان ما صحبت قرار بکنن یا قراره نمیدونم قرار چه درسی بخونن. حالا من امروز میگم حتما برنامه رو نگاه بکنید تو قسمت اتاق خبر. نه کسرا اینجا نیست. نه بعد اینا اوکیه. نه بابا بر چه مبنایی بورسیه میشن؟ مثلا سطح IQ-شون بالا، ببین این موضوعی که تخصص ویژه‌ای دارن، همون این موضوعی که الان ما همچین چیزی رو نمی‌شیم و قراره بهتون بگیم. بر اساس خبر اختصاصی که به شبکه من و تو رسیده، ارتش اسرائیل به مدارکی دست پیدا کرده که از سال 2019 تا الان، یعنی چیز جدیدی هم نیست، مثل این که تقریبا 6 ساله، برای افراد وابسته به گروه تروریستی حماس بورسیه تحصیل در دانشگاه‌های دولتی ایران در نظر گرفته شده بوده، مثل دانشگاه تهران. بله. حالا مقاطع کارشناسی ارشد، دکترا به صورت رایگان در رشته‌های علوم انسانی و فرهنگ ادامه تحصیل بدن. آخه اینا مثلا دکترا میخوان تو چه علوم انسانی، بدون اینکه چگونه خود را منهدم کنید، مثلا دکترای اینو بگیرن، نه اصلا بدون اینکه حالا یک شهر زیبا رو به ویرانه‌ای تبدیل کنید. اصلا کشور به حال میدونید در کشور خودشون، جایی که اصلا خودشون دارن میان، آقا کشور اسرائیل که فلسطین، این جایی که اصلا در خودشون میان اونجا رو بزنن خراب کنن، مردم خودشون رو بکشن، در بقیه جای دنیا حرکات به قول معروف ناششنی واقعا انجام بدن. این یکی از قسمت‌های واقعا مهمیه که حتما بهتون پیشنهاد می‌کنم برنامه امشب رو تماشا کنید. من جا داره از اکانت آر ستاره هم یه بار دیگه تشکر کنم. چی شد؟ برقت گرفت؟ نه خوردین چیز که 10 تا الان ممبرشیپ اهدا کردن. واقعا ممنون برای تمام افرادی که دنبال گرفتن ممبرشیپ هستن و دوست دارن که 1 ماه من و تو رو مجانی، من و تو هاب رو به صورت مجانی دریافت بکنن، حتما لطف کنن و اگه تا الان بهشون نرسیده این موضوع، چون اینو یوتیوب پخش میکنه بین آدم ها، الان همین روی این 10 تایی که اینجا گرفته شده و به صورت رنگ سبز اون بالا رو نوار بالاست قسمت کامنت ها گذاشته شده، روی اون 10 کلیک یه بار کلیک بکنید و وقتی که کلیک زیر تاپ چت
بله، زیر حالا تاپ چت یا لایو چت هر کدومی که شما دارین میبینی و روش که کلیک میکنید اون بالا بهتون یه آپشن میده. اگر تا الان این آپشن برای خودتون روشن نکرده باشین بهتون میگه allow gifts. اگه allow gifts رو بزنید شما هم برای خودتون این موضوع رو روشن کردید و شما هم یکی از افراد واجد شرایطی میشین که یوتیوب به شما این هدیه رو میفرسته و شما اینو اتوماتیک دریافت کنید. ببخشید من واسه عالی کار کردید داشت امیر، دم شما هم گرم که توضیح دادی برامون. من راجع به برنامه امشب گفتی امیر، بله شما تو چه من حالا جای دیگه برنامه رو قرار توضیح بدم. آره، شما بگو تو قسمت خودتون که پیام‌های پرمهر رفقا که زینت این برنامه است واقعا خواهیم داشت. در رابطه با اعتصابات سراسری می‌خوایم صحبت بکنیم رفقا. کشور ما اشغال شده، یک نیروی شر 46 ساله تو کشور داره حکومت میکنه، با بازی با دین و باورهای مردم اومد روی کار، با همون شیوه کارشو ادامه داد، با جنگ به درازا کشید، بعد اومد گفت دوران سازندگی مردم خواستن کشور رو بسازن، بعد کلاه اصلاحات رو سرمون گذاشتن و 46 سال الان اینجاییم. هممون اگر بخوام دقیق تر بگم باید بگم دست بیشتر جامعه، بیش از 80% جامعه بر این باورند که جمهوری اسلامی نالایق، ضد ایرانی، بیکفایت و تمامیت‌خواه و سرکوبگر و مستبده، باید بره. حالا که به این باور رسیدیم باید مقدمات دگرگونی رو فراهم کنیم. یکی از مقدمات دگرگونی و تغییر رژیم رقم زدن اعتصابات سراسریه. باید بشینیم با هم فکر کنیم ببینیم چه میتوان کرد که اعتصابات سراسری رو رقم بزنیم. من داشتم با هوش مصنوعی در این باره صحبت میکردم و ببینم چیکار میتونیم بکنیم. یه سری پیشنهادات خیلی جالبی داد، حرفای خیلی خوبی زد و من گفتم شاید بد نباشه با شما در میون بذارم. میگه باید اعتصابات سراسری رو سازماندهی کرد. میتوان با اعتصابات موقت و منطقه‌ای آغاز کرد تا واکنش دستگاه سرکوب و آمادگی جامعه برای پیوستن به اعتصابات سراسری را محک بزنیم. شعار پیشنهادیش: کار را میخوابانیم تا حکومت مستبد، دستگاه سرکوب و نیروی شر در کشور بخوابد. همه فهم، ساده و منطقی. اعتصابات سراسری در برابر حکومت‌های تمامیت‌خواه و مستبد راهگشا هستند، چرا که ساختار اقتصادی و اداری حکومت را فلج می‌کند، مشروعیت زدایی از حکومت می‌کند، ایجاد همبستگی و روحیه جمعی را بالا می‌برد، فرسایش نیروی سرکوبگر حکومت را رقم می‌زند، افزایش هزینه سرکوب برای حکومت را بالا می‌برد و فضا را باز می‌کند برای اقدامات سیاسی بعدی. هر کدوم از اینا تعریف‌های خاص خودشونو داره. بعد بهم پیشنهاد داده که برو این نمونه‌های تاریخی رو مرور کن که با اعتصابات سراسری حکومت‌های تمامیت‌خواه و سرکوبگر ساقط شدن. برای نمونه به شورش 57 اشاره کرده. در ماه‌های پایانی دولت شاهنشاهی اعتصابات سراسری نقش تعیین کننده‌ای داشتن. کارگران نفت، کارمندان بانک‌ها، ادارات دولتی، راهن، مخابرات، بیمارستان‌ها، معلمان مدارس دست به اعتصاب زدن. اقتصاد کشور فلج شد. دستگاه اداری قادر به اداره کشور نبود. ارتش و نیروهای امنیتی با بحران گسترده‌ای روبرو شدن. نمونه دوم، جنبش همبستگی در لهستان. از سال 1980 تا سال 1989 در لهستان کمونیستی اتحادیه‌ای به نام همبستگی با رهبری لخوالسا شکل گرفت. کارگران بنادر، کارخانه‌ها، معادن و مدارس دست به اعتصاب زدن. دقیقاً جایی که ما داریم بیشترین آسیب رو می‌بینیم، بیشترین تلفات رو می‌دیم کارگران معدن، کارگرانی که چرخ صنعت رو دارن می‌گردونن و دانش آموزان و محصلان. به ویژه با این تحریک تو مدارس گذاشتن نیرو انتظامی وارد شد، مسائلی از این دست. این اعتصابات حکومت کمونیستی رو دچار بحران اقتصادی کرد و مشروعیتی سیاسی آن را زیر سوال برد. پس از حدود 10 دهه فشار و اعتراضات و اعتصابات سراسری در سال 1989 حکومت کمونیستی لهستان سقوط کرد و کشور به دموکراسی گذار کرد. جنبش ضد آپارتاید در آفریقای جنوبی در دهه 80 اقتصاد تحت سلطه سفیدپوستان رو تحت فشار قرار دادن. اتحادیه‌های کارگری قوی شدند و همپیمان با گروه‌های سیاسی شدند. در نهایت حکومت نجات پرست مجبور به مذاکره شد و آپارتاید در سال 1994 پایان گرفت. انقلاب مخملی چکسلواکی سال 1989 در اعتراض به حکومت کمونیستی اعتصاب سراسری 2 ساعته برگزار شد که میلیون‌ها نفر در آن شرکت کردند. همین اقدام نمادین قدرت مردم رو نشان داد و به فاصله کوتاهی حکومت کمونیستی سقوط کرد و دموکراسی برقرار شد.
در تمام این نمونه‌ها اعتصابات عمومی باعث فلج کردن سیستم‌های حیاتی حکومت، فرسایش مشروعیت سیاسی و گشودن راه برای فروپاشی یا اصلاح بنیادی سیستم‌های استبدادی شدن. بله. اعتصابات سراسری نقش تعیین کننده بازی میکنه. میتونیم با نافرمانی‌های مدنی آغاز کنیم. چگونه فروشگاه‌هایی که میدونیم وابسته به دولت و حکومت هستن رو تحریم کنیم، بایکوتشون کنیم، ازشون خرید نکنیم. خودتون میدونید چه فروشگاهی هستن. قبوزمون رو پرداخت نکنیم. کارشکنی در ادارات دولتی، وقف انداختن در انجام امور اداری کشور. تمام اینها میتونه ضربه بزنه، میتونه نیرو سرکوب رو ضعیف بکنه، میتونه دستگاه تمامیت خواه حکومت رو تضعیف بکنه، به مردم روحیه بده، حس همبستگی بده. من بچه‌ها من به هر دری میزنم، هر نمونه انقلابی رو میرم میخونم، هر چی رو مرور میکنم میبینم اعتصابات سراسری درش نقش پررنگی داشته. بله تاثیرگذاره و میتونه. و یه اتفاق دیگه ای هم رقم میزنه اعتصابات سراسری. یک پیام واضح، روشن، با رسم شکل به جهان مخابره میکنه که ملت ایران با این حکومت سر ناسازگاری دارن و مشروع نمیدوننش و دست از کار کشیدن تا تکلیفشون مشخص شه. این اقدام قدرت چانه‌زنی جمهوری اسلامی در جوامع بین‌المللی رو پایین میاره. نگاه جوامع بین‌المللی رو به سمت مردم ایران برمیگردونه. درست اتفاقی که زمان خیزش 401 اتفاق افتاد. بنابراین امشب ما میخوایم در این باره صحبت کنیم. خواهش میکنم از شما رفقا رو خط برنامه بیاین، خوراک ذهنی به هم دیگه بدیم، به هم کمک کنیم، ببینیم چیکار میتونیم بکنیم، چطور میتونیم این هسته ها رو شکل بدیم، چطور میتونیم اعتصابات سراسری رو رقم بزنیم که به اون چه که میخوایم برسیم. ما زمان نداریم، ما نمیتونیم 46 سال دیگه صبر کنیم. فرونشست زمین داریم، نابودی محیط زیست داریم، بحران آب داریم، بحران هوا داریم، بحران خاک داریم، هجوم افراد غیر ایرانی، عنصرهای غیر ایرانی رو به کشور داریم، مثل کشورهای همسایه، مثل همین تروریستای حماس که بورسیه شدن بیان، مثل کسایی که از کشورهای آفریقایی دارن میان و وقت تنگه، کشور حالش بده، مردم دارن موقعیت‌ها و فرصت‌هاشون رو از دست میدن و نه برای من، نه برای میهن، نه برای همسایت، برای خودت، برای فردای فرزندت. اگر میتونی سعی کنین اعتصابات رو رقم بزنیم که یک گام رو به جلو برداریم تا از اونجا کار رو دنبال کنیم و ببینیم به کجا میرسیم. امشب میخوایم در این باره صحبت کنیم. خواهش میکنم به ما بپیوندین و با تماس‌های پرمهرتون خوراک ذهنی بدید به این برنامه که دیگر هم میهنان هم بتونن ازش بهره ببرن. من جاده تشکرم از آقای سعید که 50 تا هم گیفت دیگه شما هدیه دادین. فقط این مشکلی که نیست، الان دارم من چیزی که دارم میبینم، خب به حال تمام افرادی که الان اینجا هستین همتون هدیه رو دریافت کردین و خب افراد دیگه هم که تشریف آوردید برای دریافت این هدیه و بعد دریافت این گیفتی که 1 ماه شما میتونید دسترسی داشته باشید به برنامه‌های من و توها، برنامه‌ای که مخصوصا فقط برای ممبرها هست. روی این عدد الان کلیک بکنید و بزنید الا گیفت. وقتی روشی برای یه بار کلیک بکنید، اگه تا حالا این گیفت رو دریافت نکردید، این آپشن رو برای کانال خودتون لطفاً روشن کنید و این الا گیفت رو بزنید تا شما هم یکی از افراد واجد شرایطی باشین که خود یوتیوب بهتون این هدیه رو میده. امیدوارم که این 50 تا تقسیم بشه. از اون 10 تای قبلی فعلا 6 تاش تقسیم شده. اونا هم میشه. امیدوارم بشه. آره امیدوارم بشه. دیر و زود داره سوخت و سوز نداره. در برنامه امشب من و تو بفرمایید. ببخشید پیش از اینکه فاصله بگیریم من اینجا بگم MTJ یه پیام نوشته برامون، نوشته امید میشه توی استادیوم ها تو جریان بازی ها به جای تشویق یه مش تیم حکومتی و بیا بشین پیش ما، بذار صندلی برات بیارم. نه ما میریم اونجا میشینیم. اصلا میریم اونجا بشینیم. به خدا اگه بذارم بریم اونجا شما بفرمایید خانم شیدا. نه اون صندلی اونجاست. بفرمایید. خواهش می‌کنم شما بفرمایید. اون صندلی رو بذار. نه حالا هاب 1 هم اینجا خودم رو باز نمیتونم ببینم، دوربین رو ببین. باید ببین اون ور ببین خودت. حالا که فرمودی برو اون ور. توی میگفتی امید جان داشتی می‌خواستی جواب یه نفر رو می‌خواستی بدی. آره رفیقم میگه امید میشه توی استادیوم ها تو جریان بازی ها به جای تشویق یه مش تیم حکومتی و فحاشی به هم دیگه سرود ایران بخونیم که این باعث همبستگیمون هم بشه. ایده به شدت جالب و جذابیه. خودتون باید انجام بدین. واقعا هیچ وقت منتظر نباشید همین چیزی هم بگم کسی بهتون بگه. خود شما به هر خودجوشین میتونید انجام بدین. جریان انقلاب آرژانتین پس از دیکتاتوری جنرال ویدلا که هنوز یه سری خانواده دنبال اجساد یا دنبال استخونهای فرزندانشون میگردن، آدما رو غیب میکردن، محو میکردن، حتی وارد سیستم قضایی و زندان اینا هم نمیکردن.
طرفدارای تیم‌های فوتبال به ویژه بوکا جونیورز و ریور پلاته توی سازماندهی جنبش‌های مردمی و نافرمانی‌های مدنی تو حمایت از مادران روسری سفید خیلی نقش بازی کردن. یعنی من هوادار استقلال یا تاج آسیا اگه میگم من رو تیمم غیرت دارم ولی جامعه و کشور و مردم غیرت نشه بی‌معنیه. بله. من اگه شوری دارم شوقی دارم برای غیرت سر یک باری که غیر سر یک تیم ورزشی قشنگه ولی اول واسه کشور خودش آدم باید داشته باشه. امیر ما هممون میدونیم اگر جمهوری اسلامی از کار بیکار بشه وضع تیمامون هم خوب میشه. همه چی. ورزشگاه‌های اقتصادی، زمین تمرین‌های خوب، بازیکن‌های خوب، مربی‌های خوب، امکانات خوب و خودتون این میلیاردها دلار پول ما اگه خرج غزه و فلسطین و ایدئولوژی جمهوری اسلامی نشه خرج خودمون میشه، خرج بچه‌هامون میشه، سرزمینمون میشه. پس میتونیم پا بگیریم. شما دوباره برگردیم. کشور همسایه رو نگاه بکن دیگه. الان بزرگترین بازیکن‌های دنیا اونجا رفتن. لیگشون رو تغییر دادن. الان از 4 تا اون در هر جای دنیا خب به نظر من میتونه این اتفاق بیفته آدم معروف که میادش، ولی از 4 تا باشگاهی که رسیدن به نیمه نهایی آسیا 3 تاش مال عربستانه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه سرمایه‌گذاری خیلی بلندی کرد، سرمایه‌گذاری سنگینی کرد و تونست این آدمای گنده رو بیاره تو کشورش و خب نتیجهش هم داره بعد از 3 سال 4 سال 5 سال میگیره. در همه جا، نه در همه جا بیزنس. آره. زن رونالدو رو سرش میگه از بیزینسی. بله. دارن فرهنگشون رو ترویج میدن به وسیله اونا. این چیزی که خوشم عربستانی تبلیغ میکنه. ببخشید اینو گفتاد مگه آرژانتین قهرمان شد اون قبای عربا رو نیوردن میخوان روشونه بله دیگه، یعنی میخوام بگم که از همه چی به فوتبال میاد ولی جنبه‌های اقتصادی فوتبال هستش. الان همین برنامه موسیقی که دارن میبرن، اصلا برنامه‌های ورزشی که درست شده، یه چیز درست شده به اسم ریاض سیزن. بله. کل بوکس و نمیدونم هر ورزشی بخواین شما بگین اومدن و حتی مسابقات برنامه‌های موسیقی، برنامه‌های سینمایی بردنش. حتی توی انگلیس یکی از بازی‌ها برگزار شد در چندین ماه پیش بین آنتونیو جاشوا بود و این بوکسور اوکراینی خیلی معروفی آدم رفته. بوکسور اوکراینی فقط کلیچکو یادم. نه یکی دیگه هم بودش ایشون جاشوا رو زد، حالا کار ندارم. در ورزشگاه ویمبلی لندن این اتفاق افتاد و اول بازی که شروع شد کل ورزشگاه تاریک شد، رنگ سبز اومد و دفعه کنید در خود انگلیس، بازی در انگلیسه، غیر از اون نه در خود انگلیس سرود ملی عربستان اول پخش شد و بعد سرود پادشاه، سرود انگلیس. آره یعنی ببینید میخوام قدرت این کار فرهنگی که اینو پول داره چه کاری میکنه و کاری که خب به هر حال ایران در سالیان خیلی قبل اینا رو شروع کرده بود. ما زمان دولت پادشاهی جشن 2500 ساله رو گرفتیم کشورمون رو معرفی کنیم، یه هیچی نداره مثل اون سایدی ما گفت بابا چی بود تو این کشور همش جشن بود. میگم اصلا الان داریم حسرت میخوایم میگه ببین اینا رو دانش کام ما 50 سال پیش شروع کردیم ولی خب یه سری‌ها ناراحت شدن که چه انتقادات. حالا ما نمیخوایم به اون بپردازیم. برنامه امروز ها به یک چی داریم ما؟ بندر عباس. بدون شک. ما 2 تا مهمون داریم. یکیشون آقای احمد شاهرودیه که دادرس دعاوی ساخت‌وساز هستن. من میگم اون خسارت هایی که شخصی به شما وارد شده اصلا تکلیفش چیه، چیکار می‌کنه؟ چون به عنوان وکیل اینجا قرار باشن که بتونن. نه وکیلمون جدا. ایشون کارشناسن. بله. کارشناس دعاوی ساخت‌وساز هستن. ما مزدک اعتماد زاده هم داریم، ایشون وکیل هستن. چون که خسارت‌ها به آدمای عادی خیلی زیاده. خیلی کسایی هستن که نمیدونن الان باید از بیمه درخواست خسارت بکنن. دولت‌ها یا با بودجه تخصص میگه خب مسلماً نمیده. من امروز داشتم در مورد بیمه ها میخوندم، این بود که بیمه ها اصلا توان پرداخت همچین خسارتی به شهروندان ندارن و احتمالاً بیان هی بگن این جزء بیمه نیست، کاور نمیشه، این کاور نمیشه و پول ناچیزی بخوان به مردم بدن. در مورد این چیزا صحبت میکنیم. در مورد مدیریت بحران جمهوری اسلامی صحبت میکنیم که چجوری توی یه چادر نشستن در مدیریت بحران میکنن یه فاجعه به این بزرگی رو. و در مورد اون من سری دایرکت داشتم، در مورد اونا میخوام صحبت کنم از مردم داخل و همینطور همبستگی که پیش اومده. من خیلی از مکانیکا رو دیدم که اعلام کردن ماشینای مردم عادی میخوان تعمیر کنن به صورت مجانی. بسیاری از دکترها از دندون پزشک بگیر تا چشم پزشک تا متخصص پوست گفتن ما خدمات مجانی میدیم به هموطنانمون. خیلی عالیه. اصلا یه موجی را افتاده توی کشور. ولی
امیدوارم که بازم خود مردم برای مردم راستای این صحبتی که داری انجام میدی تو راستای این صحبتی که داری انجام میدی منم امروز یه دونه مسیج گرفتم خیلی جالب بود و استوریش کردم. طرفمون نوشته اینکه بوشهری‌ها جشنواره موسیقی رو دسته سوگواری تبدیل کردن، اصفهانی‌ها در سازمان اهدای خون رو از جا درآوردن، مردم گیلان و تبریز نصف روز تو صف اهدای خون موندن، پزشکا برای درمان رایگان آدرس میذارن، صافکارا و نقاشا اعلام میکنن بدون هزینه ماشینای خسارت دیده رو تعمیر میکنن و اردبیلی‌ها جشن تیم فوتبالشون رو به بعد موکول میکنن. فقط یک معنا داره: ایران من و تو. بله. و دستم لرزید. و باز هم جور دولت رو مردم دارن میکشن. دولت که چه عرض کنم، حکومت. هم که من توی توییتر چیزایی دیده بودم در مورد اینکه حمله کرده بودن، میگفتن شماها که وطن پرستین و نمیدونم فلانین و اومدن توی این موقعیت هم یه حمله بکنن به این اتحادی که بین مردم و قومیت‌های، میگفتن که این ظلمیه که چی میگن، ستم چی به قومیت‌های ایرانی. مثلا یه جایی مثل بندر عباس خب الان از امکانات خیلی کمی برخورداره با اینکه شهر ثروتمندی هست و حمله کرده بودن به اونایی که وطن پرستن، طرفدار ایران هستن. من خیلی از این موارد دیده بودم که حالا می‌خوایم برای ایران چیکار کنیم، حالا می‌خوایم ولی واقعا برق داره. جان من الان میذاره ببخشید. خب اوکی، یه وقت ما اینجا هابمان کسی نداریم جاد بشونیم. اوکی خب. بعد چیزی که برای من جالب بود که اولا که همه بهشون حمله کردن، چون یکی دیگه اومده مثلا نمیفهمم تو این موقعیت چرا باید همچین بحثایی رو ما پیش بکشیم، به خاطر اینکه یه عده از هموطنانم هستن که احتیاج به کمک دارن، توی درد هستن و اصلا این موضوعات سیاسی این مدلی اصلا به درد نمیخوره. و من می‌خواستم اینجا بگم که مردم ایران توی اینجام ثابت کردن که ما جدا شدنی نیستیم از هم دیگه. ما از هر قومیتی که باشیم زیر یه پرچم هستیم. هر جامون به قول این شعر هست که میگه بنی آدم اعضای یک دیگرن. دقیقاً الان نشون دادن که واقعا اعضای یک پیکر کامل هستن که با هم دیگه الان سر بزنگ و گیلانی همه الان اومدن کنار هم. بچه‌ها من میرم دیگه، بعد برم آماده بشم. شما تشریف بیارید، ما جلسه داریم. آره دیگه. من یه بار دیگه تشکر کنم از سعید و اکانت که هدیه دادن. تا الان خب از اکانت چیزایی که اومده فعلا یه تعدادتون دریافت کردین. شما اگه دوست دارید یکی از اون دریافت کنندهای گیفت باشید، الان روی این عدد 50 که بالا نوشته شده رنگ سبز توی باکس توی رنگ سبزی قرار داره، روش کلیک بکنید و شما هم بزنید الا گیفتس رو که برای خودتون روشن کنید. شما یکی از واجد شرایطی میشین که میتونید دریافت بکنید. من میبینم الان مثلا افرادی مثل آقای حسین گورانگی ایشون هنوز دریافت نکرده. دریافت کردید، بله. میگم اکانت های مختلف هستین که شما هم دوست دارید یکی از دریافت حسین گورانگی ببخشید دریافت کنید. شما میتونید اینو برای خودتون روشن بکنید. یه چند تا اکانت هستین که خب خیلی خوب میشه اگه دوست داشته باشین شما یکی از اونها باشین. من خواستم بگم در ادامه این حرف شما که گفتی ایران من و تو، یه صحبتی کردی، یه کامنتی رو خوندی. بله. خواستم بگم که ما کمپین ایران من و تو رو همچنان در من و تو داریم خودمون هم، و یک سری ویدیوها داریم از سخنان الهام بخش، افرادی که وطن پرست واقعی هستن و دلشون برای میهن همیشه میسوخته و ما اینا رو همیشه هر روز داریم سعی میکنیم که روی یوتیوب من و تو هم آپلود کنیم. به این موضوع که اشاره کردی جا داره بگم امشب هم توی بخشی که با علی حمید هستیم ما در خدمت رفقا یه تیکه از سخنان گوهروار عالی جناب فریدون فرخزاد آماده داریم که قرار با هم دیگه ببینیم و یه بخش ویژه از صحبت‌های مانوک خدابخشیان و فرزان دلجو که فکر می‌کنم کمتر کسی دیده باشتش اونم داریم که می‌خوایم براتون پخش کنیم. ببینید 40 سال پیش 41 سال پیش صحبت چی بوده، امروز صحبت چیه. عالی. و این ویدیوها همشون خب توی کانال یوتیوب من و تو قرار میگیرن به صورت جداگونه، چون یه سری ویدیوهایی هستش که شما اینها رو میتونید با تماشا کردن و به قول معروف شیر کردنش با دوستان خودتون کمک بکنید اولا به وایرال شدن ویدیوها و اینکه این حس به قول معروف ایران من و تو رو، ایران من و توه در اصل، یعنی ایران من اینطوری ایران ماست، ایران من و توه، اینو بتونید ایران هیچ کس دیگه نیست به قول معروف وایرالش بکنید
غیر از اون ما یه سری برنامه‌های دیگه هم داریم که در یوتیوب من و تو هر روز سعی می‌کنیم اینا رو آپلود کنیم. خب یه سریاشون قبلا برای ممبرها بودن، اعضای بودن که من و تو فنز و من و تو سوپر فنز بودن. اینا رو داریم سعی می‌کنیم که بتونیم روزانه یا یک تعداد زیادش، مثلا اگر مثلا امروز سری دوم آرایشگاه هانری رو هستش که باز کردیم برای کل عموم، فردا یه برنامه دیگه رو این انجام میدیم حدود 6-7 قسمت. آرایشگاه هانری رو تا الان فقط ممبرا میدیدن. حالا سری دومش، سری اولش رو باز کرده بودیم برای عموم. الان سری دومش از امروز باز شد برای عموم، شما میتونید برید تماشاش بکنید. فردا هم همینطور یک برنامه دیگه باز میشه و روزانه ما داریم سعی میکنیم که یک سری برنامه‌ها رو برای اعضا بذاریم. اعضا به حال افرادی هستن که دارن ما رو ساپورت میکنن تو این راهی که هستیم و بدون کمک اونها ما این راه رو نمیتونستیم دمتون گرم انجام بدیم. و خب به هر حال ما پیش خودمون این وظیفه رو میدونیم که اعضای ما یک سری برنامه‌ها رو اختصاصی فقط اونها ببینن و یک سری‌ها رو خب اونا زودتر از حتی پخش زیر بار نمیرن. سر بفرمایید همشون گفتن نه ما باید همزمان با مردم داخل نگاه کنیم و واقعا دمتون گرم. ولی خب ما سعی می‌کنیم که این یه چیزی به شما ارائه بدیم. نه ارائه بدیم، واقعا وظیفمون هستش. منصور برامون نوشته هر کاری کردم نشد تماس بگیرم. لطفاً به شاهزاده عزیز بگید الان بیشتر از هر زمان دیگه‌ای باید برای منسجم کردن مردم و جمعیت بسیار در خیابان‌ها و یکسره کردن نکبت برنامه‌ریزی و سازماندهی کنند. یه دوست دیگه اون نوشته بیزینس بدون امنیت جانی و مالی و آزادی ممنوع. بله به اعتصابات. ما برای اینکه گنجشک روزی به قضیه نگاه میکنیم، حالا امروز یه درآمدی داشته باشم، حالا فردا هم اینو در بیارم، حالا پس داریم به جمهوری اسلامی زمان میدیم، جای نفس میدیم، باید خرخرش رو بگیریم، رو نفسش رو ببندیم، اعتصابات سراسری رو شکل بدیم. بچه‌ها تصویر بزرگتر رو باید ببینیم. فردای بدون جمهوری اسلامی رو اگر ما ببینیم و وضعیت زندگی، معیشت و جایگاه اجتماعی و انسانی ایرانیان رو بتونیم تصور بکنیم، خودمون رو علاف یه روز کار و دو روز کار و این ماه حقوق و ماه بعد حقوق نمی کنیم. ما به شدت کشور ثروتمندی هستیم و این ثروت مال توه، مال منه، باید خرج خودمون بشه. یه کسی اومده تو خونمون داره روزانه جیبمون رو میزنه و خونمون رو غارت میکنه، چی کارش باید بکنیم؟ دست به دست هم بدیم، ازش عبور کنیم، با اعتصابات سراسری، با نافرمانی‌های مدنی، با شکلگیری همگرایی ملی، نگفتن به حکومت مستبد، مشروعیت زدایی ازش. ایرانیای خارج از کشور در جوامع بین‌المللی، ایرانیای درون کشور در سطح جامعه جلو چشم همدیگه که اون همبستگی ملی رو رقم بزنه، بهش کمک کنه. بچه‌ها کار کردن توی همچین شرایطی نه به صلاح خودتونه نه به صلاح کشور. کارگرانی که پریروز رفته بودن به اسکله رجایی فکر می‌کردن این همچین سرنوشتی براشون رقم بخوره؟ نه. امین نوشته که امیر لطفا این پیامو بخون. تسلیت گفتن توی این شرایط دردناک مردم رو تشویق به منفعل بودن میکنه. باید به جای تسلیت و ابراز همدردی و همدلی کنیم و خشممون رو تبدیل به انرژی کنیم برای بازگشت به خیابون. من خودم هم یک جا خوندم و اینو دارم توی این چند روز زیاد میبینم که مینویسن که انقدر برامون تسلیت گفتن راحت شده که اصلا فراموش کردیم که آقا ما یک بار در طول عمرمون دنیا میاییم ولی چند بار داریم میمیریم و چند بار هر روز داریم به همدیگه تسلیت میگیم. و منم موافقم یک جایی آدم تا کی قراره به همدیگه تسلیت بگه. ابراز همدردی بسیار خوبه، باید کرد، ولی اون بحثش با تسلیت این که فقط بنویسی تسلیت، هموطن تسلیت، ایرانم تسلیت. اگه این باشه ما هر روز داریم این کارو میکنیم بدون که خودمون بدونیم و در بفهم. فقط یه جایی خیلی بولد میشه، به قول معروف بیشتر انگار یک ماژیک پررنگ روش میکشن. در اکثر روزا ما داریم همینطور تسلیت رو میگیم به هم. ببین امیر، خودمون نمیدونیم این فضای مجازی شده دشمن جون ایران و ایرانی و یار ثابت و وفادار و پایه جمهوری اسلامی. ما میایم اینجا با یه عکس و یه تسلیت یه کاری انجام میدیم و تو ناخودآگاهمون میگیم من که کارمو کردم، در صورتی که اون اصلا به جای طوفان‌های توییتری، طوفان‌های فضای مجازی، باید طوفان‌های خیابونی را بندازیم. رفقا ما خشممون رو تو عمل باید نشون بدیم، نه تو فضای مجازی با 4 تا ایموجی و گرافیک و تکست و اینها.
ما رو به جایی نخواهد برد، به هیچ جا ما رو نخواهد برد. اونجا خشممون رو خالی میکنیم، یه مسکن به اون میخوریم، میریم تا رویداد بعدی، میریم تا اتفاق بعدی و همینجور این مادر پیر ما ایران زمین، این مادر زخمی و ستم دیده که رد ترکه های استبداد رو تنش هنوز داره زوغ زوغ میکنه، تنها تر از همیشه است. فرزندانش به جای اینکه خیابوناش رو تسخیر بکنن، فضای مجازی رو تسخیر کردن. این فضای مجازی شده دشمن جون ایران و ایرانی. به این فکر باید بکنیم که واقعا اگه فضای مجازی نبود، ما قرار بود خیلی باید خوشحال باشین اتفاقا فضای مجازی هست ها. اگر همین فضای مجازی نبود شما هیچ وقت نمیتونستین اطلاع رسانی. خوبه هست، ولی نباید ما رو زمینگیر خودش بکنه. همین میخوام بگم یک ساید مثبتش رو نگاه بکنیم، ببینیم که چقدر به همون کمک کرده به همدیگه اطلاع رسانی کنیم. این عالیه. چقدر کمک کرده در یه سری شرایطی که واقعا حالمون خوب نیست نگاهش بکنیم، یه سری چیزها رو بهش بگیم، بخندیم، شیر بکنیم با هم دیگه. ولی نباید اون فضایی باشه که واقعا از کار روزمرهمون ما رو بذاره کنار. از اینکه به یک سری آزادی هایی که واقعا حق هر ملتی هستش، کمترین حقشه، مخصوصا مردم کشور خودمون که خود منم شاملش هستم، که واقعا روی گنجی هستیم که همش فقط همش مثل هخامنشیای، مثل دوره همش میگیم ما پارسی هستیم، ما فرزندان کوروش ما نیستیم. واقعا ما فرهنگ 2500 ساله داریم. به خدا نیستیم. اگر بودیم که الان اینطوری فکر نمی‌کردیم. با وجود جمهوری اسلامی ما هیچ چیزی نیستیم. من میگم ما با رویا که نباید همش زندگی کنم. من خودم که آدم رویا پردازم، ترسناک، همونایی که منو میشناسم میدونن من چی میگم. یهو میرم تو یک دورانی مثلا یه حالتی، ولی نیست. واقعا واقعیتش ما به خودمون باید بیایم. من اصلا اینجا جایی هم نیستم یا فکر کنید دارم دور نشستم دارم میزنم تو سر کسی. نه آقا، من خودم اولین نفریم که سود میبرم از بودن در کشور خودم. بله، شک نکنید. و دوست دارم اونجا باشم. جا داره از آقای تنگستانی تشکر کنم که تو آقا تنگستانی اینجاست، حدود ویژه دارن از مردم تشکر میکنن بابت حمایتی که از شبکه من و تو دارن و ایشون دارن میگن که به شبکه ملی دارید حمایت میکنید. واقعا ممنونم، مرسی. با حمایت و ساپورتی که تمام هموطنان خارج از کشور دارن از من و تو، و خب به هر حال دارید شما لول من و تو فنز یا من و تو سوپر فنز رو میخرید، شما دارید کمک میکنید به ادامه راه شبکه. و هر چقدر این تعداد افراد زیادتر بشه، تعداد ممبرها در این دو بخش زیادتر باشه، شما باعث میشید که من و تو در این شرایط و در این روزهایی که برای کشورمون، برای وطنمون داره اتفاق میفته، بتونه همچنان به عنوان تنها رسانه ایرانی برای ایرانی باشه. این خیلی مهمه. این شبکه رو شماها دارید میچرخونه، شماها دارید کمک میکنید بره جلو. به هیچ جایی وصل نیست، به هیچ دولتی نباید جواب بده. برای به ایرانی فقط باید جواب بده. پس هموطنان خارج از کشور دارن این حمایت و ساپورت رو میکنن که من و تو این کار رو انجام بده و برای داخل رایگان پخش بشه همچنان. چون رایگان شما میتونید به ما اطمینان، میگم چون رایگان شما میتونید به ما اطمینان کنید. شما همونطور دارین برای ما ویدیوهاتون رو میفرستید، شما دارین از داخل کشور دارین به ما خوراک خبری میدید، گزارشگر پلیه بین شما و ما. شما دارید این کار میکنید که ما اینو باز پخشش کنیم به کل دنیا، به کل ایرانی ها. و میدونید این دلگرمی که همه به هم دیگه وصل میشیم و همه میتونیم با هم دیگه صحبت بکنیم در همین کامیونیتی، میدونید چقدر موثره. همین که شما بدونی بیای مثلا با امید صحبت بکنی، بیای با من صحبت کنی، من خودم کامنت های شما رو میخونم، انگیزه میگیرم. بله. میگم ما همچین مردمی هستیم که بدون که کسی بخواد خودجوش خودمون رفتیم مثلا تو همه شهرها نشستیم خون دادیم. دیگه از این بالاتر آقا صافکارا اعلام کردن گفتن بدون هزینه بیایید ما صافکاری نقاشی کنیم. یه سری دکترا دارن، هر کی هر چی داشته گذاشته وسط. پس این نشون میده ما همچین مردمی هستیم و فکر کنین به قول معروف دستمون باز بشه و کشورمون رها بشه از دست این دشمن. چه بکنیم ما؟ چه اتفاقی تو اون کشور میفته؟ زندگی شما، زندگی خانواده دورت، دوستات، ماها بیایم حسن هممون چه زندگی میتونی اصلا ما رو همین رفقامونم که دارن تماشا میکنن رو ول کن. نسل‌های پس از ما که سوختیم. من 42 سالمه، 14 سالگی هم تو غربت بودم. به فکر بچهای آینده باشی. خیلی کاری که تو کشورم دوست داشتم بکنم نکردم. سنش گذشت، دبیرستان رفتن، اردو رفتن، یا هیچ. فرزندانمون، نسل آینده ما، این مملکت میراث هزاران ساله است به دست ما رسیده.
امروز خاک نداره، آب نداره، هوا نداره، محیط زیست نداره، جاندارانش در معرض انقراض هستن و مسائلی از این دست. ما باید بتونیم این کشور رو سالم، صحیح و آباد به نسل پس از ما تحویل بدیم که ایرانی بمونه. من یه چیزی بگم، الان یه سری از افراد دارن میگن که چرا گیفت ها پخش نمیشه. باز یه دوست دیگه لطف کردن 5 گیفت خریدم. من تا الان واقعا میرم مینیمم تا الان باید 65 تا گیفت اهدا شده بوده ولی خریده شده. من الان دارم میبینم. ولی شمایی که دریافتش هنوز نکردید بهتون میگم روی اون علامت سبز اون بالا نشه 50 یا عدد 5 روی یکی از اون گیفت ها بزنید و بعد یک صفحه کوچولو پایین باز میشه بزنید الا گیفت. اونو که آن بکنید شما کسی میشه که دریافتش میکنید. خیلی هم عجیبه برای من که چنین اتفاق نمیفته. به همین مناسبت من خب با یوتیوب قراره یک میتینگی داشته باشم و اینو بپرسم ازشون. من حدسم اینه که من دارم اینم اکثر افراد واقعا گیفت دارن الان اینجا یا خودشون ممبر هستن ولی یک سری‌ها رو میبینم که هنوز نگرفتن. پس لطفاً شما اگه اینو بخواید دریافت بکنید آن روشنش بکنید، آنش بکنید برای خودتون. به همین مناسبت که بچه‌ها گیفت دادن میخوام از یه شعری مهمونتون کنم. بفرمایید. میگه نگاه شب هنوز شومه، هنوزم کوچه ها سردن، عقاب تو آسمونا نیست، کلاغا شهر رو پر کردن، سکوت میپیچه تو میدون، صدامونو حصار کردن، همه از هم هراسونیم، ببین با ما چیکار کردن. صدامونو حصار کردن، همه از هم هراسونیم، ببین با ما چیکار کردن. گره کن مشت تو با من، تو این شهر هیچکی تنها نیست، کنار تو یه شهرم من، الان وقت تماشا نیست. توی خونه یکی هم خون ما نیست، رو آینه یکی حک کرده غریبه، بهشتی که قرار بود و نداریم، هنوزم میگی تقاص چیدن سیبه. هوامونو گرفتن که هوادار کیا باشن، تو همراهشی نمیتونن جلو داره دریاشن. نمیتونن بازم با ماشین ردشن از روما، نمیتونن بازم ردشن با ماشین از روی مردم، کنار من بیست محکم. گم کردم. هوامونو گرفتن که هوادار کیا باشن، تو همراهشی نمیتونن جلو داره دریاشن، نمیتونن بازم ردشن با ماشین از روی مردم، کنار من بیست محکم. نشیم تو متن تاریخ گم، نشستن جون بدیم اما تو این شهر جای کرکس نیست، خروشی که تو این مشتاست تو اقیانوس اطلس نیست. توی خونه یکی همخون ما نیست، روی آینه یکی حک کرده غریبه، بهشتی که قرار بود و نداریم، هنوزم میگی تقاص چیدن سیبه. الان وقت تماشا نیست رفیق، گره کن مشت تو با من، تو این شهر هیچکی تنها نیست. چقدر خوب. گره کن مشت تو با من، الان وقت تماشا نیست. واقعا وقت تماشا دیگه نیست امیر. در رویداد پریروز 8 مدرسه آسیب جدی دیده. روز شنبه بچه‌ها رفتن سر کلاس. چرا هیچ کدوم از خبرگزاری جمهوری اسلامی به این قضیه نپرداخت؟ چرا هیچ آماری از این مدرسه ها نمیاد بیرون؟ فرزندانمون مگه نیستن؟ مگه دختر من نیست، دختر تو نیست، پسر من، مگه بچه‌های ایران خانم نیستن اینا؟ تا کی باید برن مدرسه مسموم بشن، کتک بخورن، منفجر بشن، خزعبلا تو ذهنشون بکنن، شستشوی مغزی بدنشون، خرافه تو ذهنشون بکنن؟ تا کی؟ ما از 2 سال پیش 3 سال پیش داریم میگیم بچه‌ها تحریم کنید، اعتصابات سراسری رقم، بچه‌هاتون رو نفرستید مدرسه، دانشجو نرید 1 سال دانشگاه. اون مدرک دانشگاهی که میخوای بگیری بذارید رو تاقچه خونه، بعدش بری وایسی تو اسنپ کار کنی، 1 سال دیرتر بذار رو تاقچه خونه. ولی بذار ما اینا رو بتکونیمشون. بذار یک بار برای همیشه میهنمون رو آزاد کنیم و این بار با این آگاهی که ما داریم، با این حس ملی میهنی که در ما بیدار شده، اگر میهنمون رو آزاد بکنیم دیگه دست کسی نمیدیم و این آخرین تلاشمون رو برای بازپسگیری میهن. باید این اتفاق بیفته. اون نسل 57 یک ویرانه، یک کابوس، یک وحشت روزافزون به ما تحویل داد. ما باید اینو بشکنیمش. ما باید یک ایران زیبا، سرزمینی پر از رویا، پر از آینده، پر از شور و شوق و ساز و آواز و موسیقی و شعر تحویل بچه‌هامون بدیم. ما باید ایرانمون اونجوری بسازیم که لیاقتمونه، نه اونجوری که برامون میخوان باشه.
باید اعتصابات سراسری رقم بخوره. رفقا، از دانشجوها، دانش آموزا، کسبه خواهش میکنم، تقاضا میکنم به فکر ایران باشید، نه به فکر چکی که قراره برگرده. میخوان ببرن زندان، پیش آمده. مگه فاطمه سپهری الان در زندان نیست؟ مگه نمیدونیم که آزادی بها داره و بهاش رو باید ما مردم ایران پرداخت کنیم؟ کسی برای ما بها نمیده. هیچ کس عاشق چشم‌رو ما نیست که برای ما بخواد هزینه بکنه، نیرو بفرسته، ارتش بفرسته، بها بده. نه بابا آقا، اصلا نه. فراموش کنید اون دوره‌ای که ناجی، ما الان از 1000 خورده 2000 سال منتظر یک نفر ناجی هستین. آقا فراموش کنید، اصلا ناجی نیست. ناجی خود ما آدماییم. هیچ ناجی وجود نداره، هیچ چیزی از اون بالا نمیاد برات دستتو بگیره. اعتقادات محترم واقعا، ولی ناجی وجود نداره. ناجی اگه همش منتظر، آقا دیروز یکی به شما، قبل از اینکه من این حرفو بزنم، شما الان من یه دونه متنی رو نوشتم پین کردم در این چت برای افرادی که تازه دارن میان، لطفا خود شما هم بهشون پیشنهاد بدین اگه دوستان گیفت رو دریافت کنن چه کاری انجام بده، اونجا توضیح داده. ولی دیروز یک نفر خب به شما زنگ زده، به شما داره میگه که امید جان، اگر آقای علی دایی، اگر آقای علی کریمی بیان، رسول خادم بیان در تهران، در مشهد تا فلکه پارک، نم کجا بیان اینا راه برن، مردم اینا میان پشت سرشون. یعنی هنوز هم، خب این حرف اوکی قشنگه، ولی هنوز هم پس اینجا نشون میده شما منتظر یکی دیگه بیاد بیرون. حرف اینه دیگه، یکی دیگه بیاد بیرون که شاید من بیام بیرون. ما امیر میدونی این من خودم اینجا نشستم واقعا اصلا اینم درست نیست. مطمئنم خیلیاتون این حرفو شاید بزنن که آقا تو که اون وری، ما که این وریم. درسته، خاطره نوشته ناجی خودش تو شاه گیر کرده. اصلا ما خودمون باید این باید این چیزو از خودمون شروع کنیم. میدونم بسیارم شاید سخت ما یک معضله، یعنی فکر میکنم یک گره اخلاقی یا شاید نمیدونم که ما ایرانیا داریم در مسائل و موردهای گوناگون هم نمود پیدا میکنه، اینه که عمدتاً دنبال رو هستیم تا پیش رو. تو مهمونیامون نیا کن، فقط کافیه یه نفر بره اولین قرو بده، بقیه میریزن وسط، ولی تو اولین نفر نره کسی نمیره. بله آقا، یه چیزی الان دیدم خیلی اعصابم خورد شده. خسارت‌های سخنگوی شهرداری تهران به خاطر دیروزم تهران به حال طوفان شدیدی اومد، میگن شاید امشب هم باز این بیادش، حتی در مشهد هم داره اعلام میشه شاید اتفاق بیفته. خسارت‌هایی که دارن میگه شهرداری تهران داره میگه خسارت‌های طوفان شدید تهران قابل پیگیری حقوقیه. یعنی چی؟ بندرعباس چی؟ یعنی تهرانی که در تهران هستن به خاطر اون درختی که افتاده. طوفان که حوادث غیر متوقع بندرعباس چی؟ اونی که اومده چرا واسه بندرعباس اعلام اینو نمی‌کنه؟ تو اسکله تجاری گذاشته، چرا پیگرد قانونی نمیشه؟ تا الان باید 15 نفر شما مینداختی تو حبس. حالا پیگرد قانونی هیچی، این داره میگه پیگرد حقوقی، یعنی شما میتونی بیای مطالبه کنی یه چیزی رو بگیری. چون بندرعباس پایتخت نیست. حالا البته شاید واسه اونجا بدین، ولی اینی که فردای تهران دارید این حرفو میزنید، ولی 2 روز گذشته از بندرعباس، از فاجعه بندرعباس، هنوز این حرفو نزدید، دمتون گرم نیست. می‌خواستم یه فوشی بدم که نمیتونم اینجا بگم. یک روبان مشکی کنار تصویر پخشای زندهشون نزدن تا فشار افکار عمومی تونه این اتفاق افتاد. یه بار دیگه خودتون بدون اینکه متوجه بشید به خودتون ثابت کردید و نشون دادید که چه قدرتی دارید. این اتفاقو سر بستنی میهن رقم زدید، سر نوار مشکی که بغل تصویر نزده بودن رقم زدین، سر حجاب اختیاری رقم زدید. ما قدرت بی قدرتان داریم، ما خیلی قدرت داریم. ما اگر بخوایم دستمون رو دست هم دیگه بدیم، با نافرمانی‌های مدنی و مقاومت‌های مدنی میتونیم گردن غول رو بشکنیم. این که دیگه جمهوری اسلامی فشل جونم. آقای کارگردان ما یه دقیقه دیگه تموم میشیم. آقای کارگردان یه دقیقه دیگه ما تمومیم. یک دقیقه. آقا چه زود دیر میشه. من تازه میخواستم 3-4 تا غزل براتون بخونم. میایم میتونید. آره، ولی رفقا امشب میخوایم در رابطه با اعتصابات سراسری صحبت کنیم. خواهش میکنم به ما بپیوندید. دوستایی که در کامیونیتی هستن اینجا پیام بذارید، من در برنامه بیان بکنم. دوستایی که میخوان زنگ بزنن رو خط برنامه بیان، حتما این کارو بکنید. این بخش با تماس‌های پرمهر شما زینت پیدا میکنه و جود میگیره. بنابراین ما چشم راه تماس‌های پرمهرتون هستیم. من برم یه گلوی تازه کنم، خیلی حرف زدم، برگردم بیام که تو برنامه در خدمتتون باشم. سپاس که ما رو همراهی کردید. واقعا مرسی و تا کم دیگه میبینیمتون حتما. فعلا
ممنون از همتون واقعا و مرسی از تمام افرادی که واقعا گیفت هدیه دادید. مرسی ممنون.